به خواب دیدم که روزی دفن من یک توده آدم ها، ز وجدان و کرم کم ها، همه مسرور ز ماتم ها. به گردی جسمی بی جانم، به نزد روحی حیرانم، ز قعری دیده از شادی دو سه اشک همه ریختم. فرح در دل ولی گویا برای من همه سوختند، طرب اندر ضمیر فاتحه زیر لب همه گفتند. کجا رفتی ز ما بیچاره می گفتند، ز وجدان و کرم کم ها، همه مسرور ز کلفت هایم و دردهایم و غم ها. خدای من مرا پروا نبود بیگانه گر بودن، خدای من مرا پروا نبود بیگانه گر بودن، و از یار و تبار نزدیکم آنها نمی بودند. زمانی زیستنی جانم درونی این تنی سردم، ز مهر و صدقشان بر من اگر قولی نمی دادند. ز وجدان و کرم کم ها، همه خواهان این دم ها، همین ایام دم روحم فیغام برداشت و می لرزید، و قلبی از تپیدن مانده ام زین صحنه می ترکید. چون از افغان و فریادم درونی خواب من ترسید، نسیمی تازه‌ای کاشانه ام بر روی من رقصید، و بیدارم نمود تا بشنوم آوای یزدانم، و اسرار زمانی رفتنم را بعد از این دانم. رسانم آن به یاران و به بدخواه و بخیلانم، گسیلی من نه امروز و نه فرداهاست، گسیلی من نه امروز و نه فرداهاست، نه بعدی 20 و 40 سال هاست. به عمری افزون و پیروزی هایم شاد خواهم کرد، به قلبی محزونی چندی همه امداد خواهم کرد. بدانید ای آدم ها، بدانید ای آدم ها، ز انصاف و کرم کم ها، ز انصاف و کرم کم ها.